دیزی، مادی که تبدیل بزرگترین بازی سروایو شد. میشه گفت دیزی یکی از بزرگترین بازی‌ها در سبک بقایی که همچنان بعد از 10 سال جزو پرطرفدارترین بازی‌های استیم. حتی بازی‌های بزرگی مثل اسکام هم نتونستن موفقیت این بازی رو تکرار کنن. دیزی با این نقشه بزرگ مساحت 225 کیلومتر و جزئیات عجیبش همراه با سختی‌ها و چالش‌هایی که تو بازی جلو پاتون قرار میده، کاملاً اون حس آخرزمانی و سختی‌های اون دوران رو به شما نشون میده که به شدت برای طرفداران بازی‌های سروایو همچنان چالش برانگیزه. شما حتی با بازی کردن ساعت‌های طولانی باز هم نمیتونید از دنیای نابود شدهش به راحتی جون سالم به در ببرید. تو این ویدیو میخوام درباره این بازی محبوب و اینکه اصلا چطور از یک ماد به یک بازی مستقل تبدیل شد رو به همراه داستان و جزئیاتش براتون تعریف کنم. حتما تا آخر ویدیو با من همراه بشید. قبل از اینکه راجع بازی دیزی بخوام صحبت کنم باید برگردیم به سال 2010 و سری بزنیم به بازی آرما 2. آرما یه بازی شبیه‌ساز جنگی خیلی بزرگه و یکی از معروف‌ترین و محبوب‌ترین شبیه‌سازهای جنگی جهان به شمار میره که شرکت بوهیمیا اینتراکتیو اونو ساخته که تمام سخت افزارهای جنگی مثل تانک، پهپاد و هر چیزی که فکرشو بکنید تو این بازی قرار داده و میتونید اونا رو کنترل کنید و دشمناتون رو نابود کنید. بازی‌های آرما یه ویژگی خیلی بزرگ و منحصر به فردی دارن که کمتر بازی تو جهان این قابلیت رو داره و اونم اینه که شما میتونی برای این بازی مادهای مختلف و جذابی رو بسازید. به طور مثال به کمک این مادها میشه یک پایگاه نظامی، شهر یا حتی مراحل برای این بازی ساخت و بازیکن‌های دیگه میتونن به صورت آنلاین اونا رو تجربه کنن. بازی دیزی در اصل یک ماد برای بازی آرما 2 که موفقیت چشمگیرش باعث شد شرکت بوهیمیا اینتراکتیو سازنده این بازی تصمیم بگیره اون رو به صورت مستقل به اسم بازی دیزی منتشر کنه. ماد دیزی توسط دین هال برای بسته الحاقی بازی آرما 2 به اسم اپریشن اروهد که در سال 2010 منتشر شده بود ساخته شد. دین هال یک افسر مأمور ارتش سلطنتی نیوزیلند بود و به واسطه تجربیاتی که در ارتش به دست آورده بود تونست ماد دیزی رو به موفقیت‌های چشمگیری برسونه که هیچ وقت فکرش هم نمی‌کرد. تو اون زمان ماد دیزی طرفدارای زیادی پیدا کرده بود که کلی بازیکن برای بازی کردن این ماد مجبور به خرید بسته الحاقی اپریشن اروهد شده بودن. شرکت بوهیمیا بعد از این جریان دین هال سازنده این ماد رو به طور رسمی به استخدام خودش در میاره و تصمیم میگیره این بازی رو به صورت مجزا منتشر کنه. البته دین هال در سال 2014 از این شرکت خارج شد و شرکت راکت ورکس رو تأسیس کرد اما نتونست به موفقیت چندانی برسه. معروفترین بازی ساخته شده این شرکت هم بازی آیکراسه که در سال 2021 در سبک بقا منتشر میشه که موفقیت چشمگیری نداشت. بازی دیزی بالاخره به طور رسمی در سال 2013 به صورت دسترسی سریع در استیم منتشر شد که بیش از 3 میلیون نسخه تونست بفروشه و تونست در سال 2013 بهترین بازی هایبرد MMO رو از طرف وبسایت بزرگ MMORPG و جایزه بهترین بازی از نگاه مردم رو از وبسایت IGN کسب کنه و یک سال بعد هم در سال 2014 بهترین بازی مستقل رو در مراسم گلدن جویستیک دریافت کنه و 5 سال بعد در سال 2018 از حالت بتا خارج میشه و تونست این بازی رو در سال 2019 برای کنسول‌های پلی‌استیشن 4 و ایکس باکس وان هم منتشر کنه که نسخه‌های کنسولی متاسفانه با نسخه اورجینال کمی متفاوت بودن و به دلیل باگ‌های زیادش نمرات خیلی خوبی نگرفت. ولی اما نسخه PC این بازی یه ویژگی خیلی خاص داشت که باعث شد دیزی به موفقیت‌های خیلی بزرگتری برسه و اونم وجود ماد برای بازیش بود.
دیزی الان بالای صدها مود داره که پلیرها از اونا توی بازی استفاده میکنن که باعث جذابیت بیشتر بازی و تا جایی باعث راحت تر شدن بازی براشون شده. به طور مثال قفل ساده بازی که روی درا وصل میکنید و میتونه به یک قفل دیجیتال تبدیل کنه و خیلی از مودهای دیگه که جذابیت بازی رو خیلی بیشتر کردن. همین باعث شد تعداد بازیکن‌های سرورهای خریداری شده به دست طرفدارا از سرورهای اصلی تعدادشون بیشتر بشه که نشون دهنده محبوبیت مودهاست. این بازی تا همین لحظه که این ویدیو رو دارم ضبط میکنم، یعنی سال 2024، روزانه بیشتر از 30,000 بازیکن همزمان در حال تجربه اونن. دیزی در سال 2019 یه DLC هم منتشر کرد که در کشور جمهوری چک اتفاق میفته و حال هوای سرزمین‌های اروپایی رو داره و مساحت نقشش هم حدود 163 کیلومتر بود که خیلی مورد استقبال بازیکنان قرار نگرفت و بعدها هم این DLC رو به صورت رایگان به بازی اضافه میکنه و قراره در سال 2024 یعنی امسال یک DLC جدید هم به اسم فراسلاین در مساحت 83 کیلومتر منتشر کنه و داستان در این منطقه سردسیر برفی اتفاق میفته. بریم سراغ داستان بازی. داستان بازی در منطقه خیالی به نام چرنوروس پس از دوران اتحاد جماهیر شوروی اتفاق میفته. منطقه عظیم و سردی که بر اثر ویروسی ناشناخته‌ای تبدیل به ویرانه میشه و اکثریت مردم این منطقه رو آلوده و اونا رو تبدیل به زامبی میکنه. شما به عنوان یه بازمانده از این ویروس ناشناخته باید با گردش جستجو در این منطقه فوق‌العاده بزرگ زنده بمونید. همه چیز در دیزی دشمن شماست، حتی هوایی که نفس میکشید. کار شما کشتن بازمانده‌های دیگه و زامبی هاست و مهمترین عامل زنده بودن شما و تنها وظیفه شما پیدا کردن آب غذا و داروه که بدون اونا زنده موندنتون امکان نداره. اگه بخوام بازی دیزی رو در یک جمله کوتاه بیانش کنم باید بگم فقط زنده بمان. دیزی شما رو تو چالش‌های بزرگی قرار میده تا مفهوم این جمله رو کاملا متوجه شید. شما در ابتدای بازی تنها با لباسی ساده و یک سی و یک منور وارد این منطقه بزرگ مساحت 225 کیلومتر میشید و برای زنده موندن باید سلاح، آب، غذا و دارو به اندازه کافی داشته باشید و همینطور لباس مناسب برای این منطقه سرد و خطرناک. اما به دست آوردن همه اینها به همین سادگی نیست. شما باید خونه ها، مزارع، فروشگاه و مناطق نظامی که همیشه بازمونده های دیگه در آنجا در کمین شما هستن رو بگردید تا وسایل مورد نیازتون رو پیدا کنید و اگه شانس بیارید میتونید حیوانایی پیدا کنید و با شکارشون برای خودتون غذا ذخیره کنید. اگه با خودتون فکر کردید دیزی به همین جا ختم میشه باید بگم که در اشتباهید. جزئیات خیلی بیشتری هم تو بازی وجود دارن که برای اینکه ویدیو طولانی نشه و خسته نشید ازش میگذریم. بهتره شما این بازی رو تجربه کنید و اگه جزئیات بیشتری میدونید تو کامنت ها حتما بهم بگید. در آخر باید بگم که بازی دیزی ارزش بازی کردن ساعت‌های زیادی برای علاقه‌مندان به سبک بقا رو داره. بعد از گذشت سالها نشون داد بعد از این همه بازی که منتشر شدن مثل استیت آف دیکی، اسکام، جاست سروایو که کلا سروراش بسته شد و خیلی بازی‌های دیگه چطور همچنان تونسته یک سر و گردن از همه بازی‌ها در سبک بقا بالاتر باشه و اینو مدیون صبر طرفدارانش و ارزشی که بوهیمیا برای بازیکناش قائل باید دونست. البته بازی‌های دیگه هم هستن که در سبک بقا به موفقیت‌های بزرگ رسیدن مثل آرک و راست، اما به هیچ عنوان از نظر ساختار شبیه به دیزی نیستن. دیزی بازی سروای با المان‌های شبیه به واقعیته که باعث سخت‌تر شدن بازی و متفاوت بودنش. شرکت‌های بازی سازی که الان کلی بازی بی سر و ته منتشر میکنن باید از شرکت کوچیکی مثل بوهیمیا یاد بگیرن که چطور تونسته بیشتر از 10 سال همچنان بازیشو زنده نگه داره. خب ممنون که این ویدیو رو تا آخر دیدید. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. منتظر ویدیوهای بعدی من باشید.